ببینید این الان همیشه بلندترین برج خلقه یه برج دیدبانی هست حالت فانوس رنگی یه ساز چوبی اینجا هست که بالاش آتیش درست میکنن بهش میگن کلک. کاروانایی که شب از Fedeltà tutto quello che funziona, le gammasse la
اینجا بود میتونستم ببینم که خب اگه عکسی چیزی میخواد بگیرید